میدونستین قبل از جنگ آخر اتحاد یه جنگی بین سارون و الفا بوده که هیچ اسمی ازش توی کتاب‌ها به جز قصه‌های ناتموم آورده نشده؟ با کانال سارامون همراه باشید که امروز قراره یه ویدیو خفن داشته باشیم. اول بریم سراغ یه تریلر جذاب و بعدش برگردیم برای ویدیو امروز. ارباب حلقه ها دو جنگ رو نشون میده. یکیش جنگ آخرین اتحاده که الفا و انسان ها علیه ارباب تاریکی می جنگن و در نهایت ایسیلدور حلقه رو از دست سارون جدا میکنه. جنگ بعدی هم جنگ حلقه بود که مربوط به خود داستان فیلم بود که در نهایت هم توسط فرودو و سم و یاران حلقه توی کوه نابودی حلقه نابود میشه و این جنگ هم تموم میشه. ولی طبق رمان‌های تالکین جنگ دیگه‌ای با سارون در عصر دوم وجود داشت که قبل از جنگ آخرین اتحاد اتفاق میفته. تالکین توی هیچ کدوم از کتاب‌های ارباب حلقه ها یا سیلماریلیون اسمی برای این جنگ نیاورده، اما قصه‌های ناتمام اونو جنگ الفا و سارون گذاشته. این جنگ اولین جنگ بزرگ از زمان شکست مورگوت بیش از 1000 سال قبل بود. همونطور که از اسمش پیداست الفا اصلی ترین مخالفان سارون بودن، اما انسان ها و دورف ها نقش هایی در این جنگ داشتن. جنگ الفا و سارون باعث مرگ یکی از شخصیت های مهم تاریخ سرزمین میانه و ایجاد مکانی که هر دو داستان هابیت و ارباب حلقه ها نقش مهمی داشت میشه. سارون اولش برنامه داشت تا با حلقه قدرت قدرتمندترین شخصیت های جهان رو تحت کنترل خودش در بیاره و سرزمین میانه رو توی عصر دوم فتح کنه، اما الفا از این موضوع آگاه شدن و نقشش رو خراب کردن. وقتی نقشه ارباب سارون شکست میخوره اون یه برنامه و نقشه دیگه ای میکشه. تالکین تو بخش درباره حلقه قدرت و عصر سوم از کتاب سیلماریلیون مینویسه از آن زمان جنگ میان سارون و الفا هرگز متوقف نشد.
ارباب تاریکی نزدیک به یک قرن مشغول ساختن ارتشی کرد که بتونه سرزمین‌های الفا رو نابود کنه. علاوه بر اون اورکا و هیولاهای دیگه‌ای که تحت فرمانش بودن، اون انسان‌هایی رو به سمت خودش جذب کرد که بیشترشون از قوم‌های استرلینگ ها و هارادیم ها بودن. اون همچنین دروازه سیاه رو میسازه تا از سرزمین موردور محافظت کنه. تو سال 1693 عصر دوم ساخت و سازهای ساورون تکمیل میشه و حالا وقت چی بوده؟ بله درسته، حالا وقت این بوده که بره سراغ الفا. پس جنگ الفا و ساورون رسما شروع میشه. سوال پیش میاد که ارباب ساورون برای چی میخواسته همش با الفا جنگ کنه؟ قبل از اینکه بگم، اگر دوست داشتید کانال رو هم سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای خفنمون هم جان نمونید. هدف اصلی ساورون پس گرفتن حلقه‌های قدرت بود، اما اون همچنین به دنبال انتقام گیری از الفایی بود که نقشاشو به هم زده بودن. اولین هدف اون پایتخت ارگیون و خونه آهنگران الفی بود که حلقه‌های قدرت رو ساخته بودن. حدودی توی فصل دوم سریال حلقه‌های قدرت اینجا رو به نمایش گذاشت، اما روایت کتاب یکم فرق داره. البته شاید توی فصل سوم شاهد این اتفاق باشیم. کلمو همسر گالادیه یک گروه از ارتش الفی ارگیون رو رهبری میکنه تا تلاش کنه ساورون رو در یک گذرگاه متوقف کنه. تا حدودی هم موفق بودن، اما تعدادشون کم بود و در نهایت به ارگیون عقب نشینی کردن. نیروهای ساورون بعدش پایتخت ارگیون رو محاصره میکنن و برای یافتن حلقه‌های قدرت شهر رو غارت میکنن. خود ساورون با کلبریمبور دوئل میکنه و اونو میکشه. البته ساورون نتونست حلقه‌های قدرت رو پیدا کنه چون کلبریمبور اونا رو به لیندون و لاسترورین فرستاده بود، اما این بازم شکستی بزرگ برای الفا به حساب می اومد. تو اون زمان گیلگالاد، شاهبرین و الرون معاونای اون تو لیندون بودن. وقتی که از وقایع ارگیون مطلع میشن، گیلگالاد الرون رو به اونجا میفرسته تا تو مبارزه کمک کنه. وقتی اون به محل درگیری میرسه، برای نجات شهر خیلی دیر شده بود، اما اون به بازماندگان کمک کرد تا فرار کنن. اگه یادتون باشه توی آخر فصل دوم سریال حلقه‌های قدرت هم اینطوری نمایش داده شد. نیروهای ساورون اونا رو تعقیب میکنن و اگر دورف‌های موریا به رهبری شاه دورین سوم نبود، الفا رو قتل عام میکردن. اونا نیروهای ساورون رو متوقف میکنن و به فرار الفا کمک میکنن. الرون و کلبور الفها رو به سمت شمال میبرن، جایی که الرون در دره امن رودخانه بروین ریوندر رو تأسیس میکنه. دورف‌ها بعدش به موریا برمیگردن و درهای دورین رو میبندن تا از تعقیب نیروهای ساورون جلوگیری کنن. درهای دورین تا زمانی که گاندور تقریباً 5000 سال بعد تو ارباب حلقه‌ها اونا رو باز کرد بسته میمونن. بعد از تخریب اوست ایل ادیل، ساورون بقیه ارگیون رو فتح میکنه. تا سال 1699 عصر دوم اون تقریباً کنترل تمام بخش شمال غربی سرزمین میانه رو در دست داشت. لیندو و ریوندر تنها قلمروهای الفی در سمت غربی کوههای مهالود بودند که هنوز در برابرش مقاومت میکردن. این دوران برای الفا دورانی از غم و اندوه بود که به نامهای سالهای سیاه، سالهای تاریک یا روزهای فرار شناخته شد. تعداد زیادی از الفا به مخفیگاه‌ها پناه برده بودند یا به کلی سرزمین میانه را ترک کرده بودند، اما ساورون هنوز راضی نشده بود چون هنوزم حلقه‌های قدرت رو در اختیار نداشت و همه دشمناش رو نکشته بود. نیروهاش ریوندر رو محاصره کردند
و درست زمانی که به نظر میرسید امیدی برای ارفا باقی نمونده، ناوگانی از کشتی‌های نومنور برای یاری اونا میرسه. نومنوری ها جنگجویان قدرتمندی بودن و ورود ناگهانی اونا نیروهای سارون رو غافلگیر میکنه. اونا ارباب تاریکی رو وادار به عقب نشینی میکنن. سارون که اکثر نیروهاش رو از دست داده بود، در سال 1701 عصر دوم دروازه سیاه رو بست و بدین ترتیب جنگ ارفا و سارون به پایان رسید. این شکست نفرت ارباب سارون رو از ارفا بیشتر کرد و باعث شد کینه‌ای نسبت به نومنوری ها پیدا کنه و نقشه سقوط اونا رو بکشه. توی یکی از قسمت ها گالادریل فکر میکنه که کلبورن شوهرش مرده. به خاطر همین توی فصل دوم ندیدیم که کلبورن حضور داشته باشه. ولی خب از اونجایی که هنوز 3 فصل دیگه از سریال مونده، احتمالش هست که توی فصل سوم به جنگ اصلی بین ارفا و ارباب سارون بپردازه. بعدش بره سراغ نومنوری ها که سقوط کردن و در نهایت توی فصل 5 هم جنگ آخرین اتحاد رو نشون بده، جایی که ایسیلدور حلقه رو از ارباب سارون جدا میکنه. داستان‌های تالکین جنگ ارفا و سارون بعد از ساخت تمامی حلقه‌های قدرت، ساخت حلقه یگانه، آگاهی ارفا از نقشه سارون و تشکیل ارتش سارون اتفاق میفته. پس نتیجه میگیریم همه اینها توی یه فصل جا نمیشه، چون داستان کلی ابعاد مختلف داره، مثل داستان نوری و گاندورف، داستان خود نومنور، نازگل‌ها و کلی چیزای دیگه. تازه هنوز مبارزه ها اونقدر بزرگ نیست توی سریال که مطمئن باشید توی 3 فصل آینده هر چقدر داستان پیچیده تر بشه جنگ های بزرگتری خواهیم دید و کلی قرار هیجان رو به همون بدم. در نهایت بگم که یه ویدیو میخوام بسازم از اینکه احتمالا فصل 3 سریال حلقه‌های قدرت قراره چه چیزایی به همون نشون بده. پس حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از اون ویدیو جا نمونید. خب بچه ها، اینم از جنگ ارفا و سارون که امیدوارم در کنار بقیه جنگ ها اگه توی سریال نمایش داده بشه خیلی هیجان انگیز میشه. تا یه ویدیو دیگه دوستتون دارم. خدافظ.